أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر تمام نعمت‌های خوبش. همه نعمت الله سبحانه و تعالی برای ما و شما هستند، برای فایده ما و شما هستند. چنان که برادران و پدران عزیز، ما در این ماه مبارک، ماه شریف رمضان قرار داریم. در این ماهی که الله سبحانه و تعالی درهای بهشت را باز میکنه و درهای جهنم بسته هستند و به دستور الله سبحانه و تعالی و به امر خداوند شیاطین به غل و زنجیرها بسته میشوند، گناه و معصیت کمتر میشود. این ماه یعنی ماه پر فضیلت الله خودش میداند. شاید این آخرین سال باشد ما با این ماه ملاقات بکنیم. ماه سال دیگر، سال آینده الله سبحانه و تعالی خودش بهتر میداند. کدام یکی ما از ما و شما زنده هست، چون که تجربه بسیار یعنی معلم بزرگ است. نه وقت زمان بسیار استادی عظیم بزرگ است که انسان هوشیار درس عبرت میتید. چقدر از ما بودن در رمضان گذشته با ما بود، کنار ما بودن، در مسجد ما صحبت میکردیم، میشتیم، میخستیم، روزه میگرفتیم. اصلا فکر نمیکرد که سال آینده این دوست عزیز ما این دنیا را ترک بکنه. دیگر این روزه آخرین روزه اش بود. شاید ما هم همین خیلی باشیم. این ماه مبارک رمضان شاید آخرین ماه و آخرین باری باشد که ما شما ملاقات کردیم. پس بیاید ما شما از این ماه مبارک رمضان بسیار سخت استفاده بریم، حد اکثر زحمت بکشیم. این را پول قطعی خریده نمیشود. این رحمت خداوند است. این رحمت خداوند است، مهر محبت خداوندی نسبت بندگانش. ورنه یک ثانیه و یک دقیقه ماه مبارک رمضان پول قطعی گبزه نمیشه، خریدن گبزه نمیشه. خریدن و جای خود سبحان الله تمام دنیا را بطی نمیتونی خرید رمضان. قیمت نداره، قیمتش بسیار به انتها الله خودش میدونه، خداوند خودش میدونه. پس این شانس بسیار عظیم بزرگ است. ما همین علکی از دست ندیم. سبحان الله. از این که ما عمری ما طولانی میشه و دراز میشه تنج نباشیم. مرگ خبر نمیکنه. وقتی که وقت برسه، زمان برسه، خبردار نمیکنه. ای شما فلانی کس انسان بسیار بزرگ خوب هستید. یعنی ماه مبارک رمضان بهار مؤمن است. ابن رجب الحنبلی بفرماید که این واقعیت بهار مؤمن است رمضان. یعنی چه خیلی که بهار ده باران بسیار میباره از آسمان، زمین خشک قاقه می سبزونه، رمضان همین دیلهای خشک زنده میکنه. یعنی انسان زنده میشود. بهار مؤمن است. از حکمت خداوند تبارک همین است که یعنی بعض زمانها را، بعض ماها را از دیگر ماها، از دیگر زمانها بهتر میکند. این ماه مبارک رمضان در مابین 12 ماه سال، در مابین کلندر
تقویم بهترین ماه است. یگان ماه با این برابر نمی شود. همون خیلی که مهتاب در شب 14 در آسمان می درخشد نسبتی ستارگان ماه مبارک رمضان در تقویم در کلندر نسبتی دیگر ماه همین خیلی است. تفاوتش بسیار است. یعنی باید ما و شما این شانس از دست ندیم. مهنت بکنه. اینجا باید انسان از دیگران سبقت بگیره. یعنی اون جایی که انسان باید از دیگران مسابقت بکند اینجا است دیگه. یگان جا ما ندیدیم که خالق ارض سما اللهی که تمام کائنات خلق کرده است نگفته که شما در دنیا برای کسب مال دیگر از همدیگر سبقت مسابقت گیرین. یگانه چیز اینجا است که حسن بصری رحمت الله علیه میفرماید که این ما یعنی وقت سیزونی مسابقت و سبقت گیری است که میبینی که بعضی از انسان ها بندگان الله سبقت میگیرن پیشی میگیرن مسابقت میکنن از دیگران سبقت میگیرن پیشی میگیرن میروند اما گروهی هستن که خفا میزنن. اما میفرماید که من تعجب میکنم که در این ماه عظیم بعضی در خواب غفلت هستن. رمضان میروید تمام شود انسان نفهمیده سالی یعنی در خواب غفلت است. جای میشه تأثیر سخت است که الله تبارک و تعالی ما را انسان خلق کرد، عقل داد، شعور درک داد، عظمت انسان و جایگاه انسان بسیار بلند برداشت بیاید نفهمد در خواب غفلت. واقعا پناه به الله این خسران بسیار عظیم و بزرگ است. این زیان ضرر بسیار سنگین است. پس از حکمت خداوند همین است که بعضی ها از بعضی زمانها را از بعضی زمانها بعضی مکانها را از بعضی مکانها یعنی که قدرش بلند میکند تفاوت میتید. اگر نگاه کنیم مثل و داستان دنیا را اگر گپ زنیم کشورها از لحاظ فیزیکی همش یک هستند اما در دنیا نیویورک امریکا دا توکیو لندن یعنی این چیزای اجتماعی یعنی اقتصادی فرق میکنه دیگر کشورها یا که فرهنگیش باشد پاریژش یا که حاضر مثلا دوبایش مثلا از یک بگیم صحرا یک وایما کشور یک کشور وایماش دیگه اقتصادی و مالی بسیار پیشرفت همه چیز دوبای هر چی که گپ زنی بهترین چیز بهترین فول دوبای مثلا اینها جای هستند که کشوراتون فرق میکنن از دیگر کشورها. رمضان از دیگر ماها فرق دارد. یا که دانشگاهش اگر گپ زنی دانشگاه بسیار هستند در دنیا اما دانشگاه هاروارد فرق داره از دیگران یا که ماساچوست از دیگرانش فرق داره. چرا؟ چون که اینجا همه دانشگاه ها همه یونیورسیته ها علم میتین در طالبان اما اینو فرق دارن. وقتی انسان از اینجا فارغ التحصیل میشه دیپلم میگیره دیپلمش خودش فرق میکنه از دیگر یونیورسیته فرق میکنه. استادا شاگردانش و اگر نگاه کنید تکنولوژی بسیارش وابسته از همین چیز است مثل چیز وابسته داره همش از همون فارغ التحصیل میشوند. همچنین شرکت های بزرگ گوگل اپل نیس ناسا و دیگر شرکت های بزرگ هستند وابسته به چی هستند همه چیز بسیار تکنولوژی نو از همینجا خارج میشوند در حالی که بسیار هستند اون چیزا. پس رمضان از دیگر ماه فرق داره. مثال داستان بهتر بودن در لحاظ دینی اگر نگاه کنی الله سبحانه و تعالی مسجد الاقصی را از دیگر مسجدها بالا برداشته است
فرق دارد. هر کس اگر یک نماز اگر در مسجد اقصا بخونه 500 نماز حساب میخوره. پس انسان باید غافل نباشه. هر کس کنه برای خودش میکنه، برای آخرت خودش. هر چی کنی با خود کنی. گر این همه نیکی بد کنی، کس نکند بر تو، هر چی خود با خود کنی. انسان اگر خودت به دست پای خود اگر نکنی دیگه کس برای ما و شما نمیکند. از ما زنده است، شانس است. وقتی سلف صالح علمای ما و شما نگاه کنی، وقتی که یک حدیث یک آیت میشنویدن در عمل فکر میکردن همین برای من است، مخصوص برای من است، تا حد برای فرزندم نیست، برای خودم. منتظر یگان کس نه انتظار نمیشدن، خودشو عمل میکردن. پس یک نمازی که در مسجد اقصا خوانده میشه 500 نماز حساب میخوره. که در این مسجد پیغمبر ما علیه السلام در عروج بالا برده شد که در اونجا پیغمبر ما علیه السلام امام شما با تمام پیغمبرها در مسجد اقصا نماز خوندند و امام شما پیغمبر ما علیه السلام دوانه ما شما امت اسلامی بهترین امت پیغمبر هستیم. باید قدم به قدم از پیغمبر میزنیم. چه خیلی پیغمبر علیه السلام از ماه مبارک رمضان استقبال میکردن، چه خیلی روزه میگرفتن. باید قدم به قدم ببردانیم. اقتدا به پیغمبر ممکنه. یک نماز در مسجد پیغمبر خدا صلی الله علیه و 1000 نماز فرق دارد. مسجد پیغمبر از ما فرق دارد. کسانی که حج میروند میدونند، احساس میکنن فضای مدینه منوره را، اون فضای آرامیش، برکت، سبحان الله. مسجد حرام، خانه کعبه فرق دارد از دیگر جا. یک نماز 100,000 نماز حساب میخوره. سبحان الله. رمضان بهترین ماهای تقویم است. نباید لحظه از ماه مبارک رمضان از پیش ما و شما به هدر برود. چه خیلی که حسن بصری رحمت الله میفرماد که جای تعجب این جایی که بسیاری مردم در رمضان در خواب غفلت هستند. واقعا میخیل نیست؟ بسیار ما در خواب غفلت هستیم. ما این رمضان هم میخیل الکی حساب کردیم، در حالی که این ماهی یعنی که عظیم بزرگ است، ماهی تغییرات که انسان باید تغییر ته مسیر شد. اگر در رمضان ما و شما تغییر نشدین کی تغییر میشه؟ این شانس است که یک قدم زن 1000 قدم آماده میشه، 1000 شانس آماده میشه. در غیر رمضان هزار یک بهانه میکردیم، ای شیطان، ای ایش، اوزی چی؟ همه شیطانان در غفل در زنجیر بستگی هستند. برای چی ترک نماز؟ برای چی ها هنوزم در خواب غفلت؟ نعوذ بالله. بعضی ها با چیکار میکنن؟ 1001 بهانه روزانه میگن لا حول ولا قوت الا بالله. این بسیار خسران عظیم است. مگر کسی که عذری شرعی داشته باشد، کسی که بیمار باشد که دیگر عذرهای داشته باشد، و الا که این یعنی که روزه و رمضان از دست دادن، این بسیار خسران عظیم بزرگ است. پناه به الله سبحانه و تعالی. این شخص از دست ندهیم. همین خیلی این بسیار از ما الله سبحانه و تعالی عمر میتید، حیات میتید، مالت میتید. در رمضان میاد، قدر رمضان نمیدونن. اما کسی که رمضان میدونه کسی که از دنیا رفته است. مثلا اگر یک مثال بیارم، یک کس مثلا گرین کارت میسپاره، یک بار میبره، او که اهمیتش نمیتیه. او کسی که در اینجا از در امریکا 10 سال 15 سال هم میزنه، آماده است هر کار کنه به دست بیایه، اون قدرش میدونه. اما اون کسی که به آسانی به دستش آورده است قدرش نمیدونه. اگه خیلی مثالی بود. اما این رمضان روزه سبحان این چیزی دیگر هست. یا که امیسیا میشونه که بعضیا میبرن در امیسیا، قدر امیسیا و یا میدونن. پس قدر رمضان رو کسانی میدونن که از ما رفتن، از کنون ما رفتن. علما میفرمایند که
اگر رفته و به شرط همین خیلی شانس باشد برای مردگان شانس بتیان که ای شما فلانی کس در دنیا بسیار زحمت کشیدی، مهنت کشیدی، اینا بیا انتخاب کن، اختیار کن. همین دنیا با تمام داراییش، نه فقط یعنی که تمام دنیا را داراییش، این را شما اختیار میکنید برای فرزندتون میتین که در زندگی تو همه زحمت و مهنت و عذاب، شفقت، رنج، مصیبت، گشنگی، تشنگی، همه او فرزند، او فرزند، او فرزند، او فرزند، تا اونجا که بعد خاطر فرزند ترک نماز روزه میکردی، بیا این دنیا را بگیر برای فرزند بتی. اینا انتخاب بکنی یا که یک روز بر بگردی به دنیا برای خودت. علما میفهمند که حتما و هر آینه انسان یک روز نه یک ساعت انتخاب میکنه برای خودش، دنیا را انتخاب نمیکنه. سبحان الله. پس روزخری برای چی؟ ترک نماز برای چی؟ لا حول ولا قوة الا بالله. قیامت خیلی سخته، اصول نیست، خیلی خطرناکه. پناه به الله. این ماه مبارک رمضان دعا کنیم یا الله ما را نجات بتیم، عاقبت به خیر بکنه. بغیر مرد دیگه راه نداریم، ما دیگه راه نیست، فقط رفتن است. ما میریم، این روز چند ساعت زنده هستیم، خریدن نمیشه وقت را پول بچوز یه تماما. این یک چیز نیست که صحبتش کنی. اگر دنیا داشته باشی نمیتونی یک لحظه را، میتونی که 5 دقیقه پیش که ما اینجا اومدیم بر بگردونیم دنیا با همه شبتی نمیشه و رفت تمام. الله اکبر، گذشت. این رحمت الله است. قدردانی از رحمت خداوند، عظمت خدا کنیم، برای فایده ماست، برای فایده ماست. ما خودمون فایدهش میبینیم اگر انجام بدیم ان شاء الله. اگر نکنیم خودمون ضرر میبینیم. انسان یک ساعت انتخاب میکنه تو بر بگرده به دنیا رو نمیتونه، کار ندارم فرزندام خودم یک ساعت انتخاب میکنه به دنیا بیا الله راضی بکنه، معاملش با الله خوب کنه. پس ما حاضری که حیات هستیم، نه این نعمتی بسیار عظیم در اختیار ما هست، اما ما قدر ندارم، قدرش نمیکنیم. همین خیلی الکی وقت میگذره از پیش ما. لا حول ولا قوة الا. آیا همین خیلی نیست؟ آیا همین حقیقت نداره؟ چقدر از ما هزار یک بهانه میکنیم، در غفلت وقتا را ضایع میکنیم. قرآن خدا نمیتونیم، اگر رمضان ما احکام رمضان فرض روزش فرضش سنت واجبش نمیدونیم، اما در ببینید نگاه بکنید، تحقیقات بکنید در یوتیوب، در شبکه‌های اینترنت، در فیسبوک، اینستاگرام، ساعتاش همین خیلی وقتا را ضایع میکنه، اوف نمیگه. رمضان بهترین شانس، رمضان یعنی سبحان الله بهترین و قیمت بالاترین زمان وقت همین هاست. ای لحاظ اگر روزش گپ زنیم دهه اول ذوالحجه است، پیش از عید قربان، اما ماهاش و بهترین شباش شب دهه رمضان است. به هر حال رمضان بهترین وقتی حیات ما و شماست، بهترین وقت و حیات ما و شماست. پس از دست ندیم. باز من تکرار میکنم، پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که رکعت الفجر خیر من الدنیا و ما فیها. 2 رکعت سنت نماز بامداد بهتر از دنیا و ما فیها است. 2 رکعت سنت نماز بامداد، حالی چی برسه به 2 رکعت فرضی بامداد، نماز بامداد، و که چی برسه به ماه مبارک رمضان. میدون 2 رکعت سنت نماز بامداد بهتر همین دنیا است، از دارایی دنیا است. دارایی دنیا را الله خود میدونه چقدر است. ما میفهمیم که یک بیدل 14 قریب 15 میلیون دلار میفهمیم که ماشاءالله، لیکن به یک جزء سنت بامداد نمیبره. نه فقط این بیلدینگ، تمام بیلدینگ ها در دنیا، تمام بایگرش، نفتش، زالاتش، تیلوش، نقرش، بلیانس، هر قیمت بهای سنگ‌های قیمت بها، هر چیزی که داشته باشه با 2 رکعت نماز سنت بامداد نمیبره. ولی چی به فرضی، چی برسه به رمضان؟
لا حول ولا قوت الا بالله. چقدر از ما هستن که به خاطر تاکسی های تاکسی کار میکنم نمیتونم روزه رو میخوام لا حول ولا قوت الا بالله، یا که ترک یا که دیگر جوش بهانه میکنه لا حول ولا قوت الا بالله. این بازم تکرار میکنم این خسران بسیار عظیم بزرگ است. رمضان روزه رو از دست ندین، با امید کسی نباشین. این یک رحمت خداوند جبران نمیشود. رمضان ماه مبارک رمضان فضیلت‌های بسیار دارد. یکی از این فضیلتی که این ماه مبارک رمضان در اون قرآن نازل شده است که خداوند تبارک تعالی سبحان افتخار ما و شما امت اسلامی است، افتخار ما و شماست. این همه با ساده آسانی این رحمت مهربانی این راه راست فضیلت عزت آبرو شفقت صلح صمیمیت دوستی همه در اسلام به ما و شماست. بسیار کسانی هستند که در یک حیات زندگی می‌کنند اشتیاق حق به حق پیدا نمیکنند، آماده هستند تمام دوره بتیر حق پیدا نمیکنند، اما این الله سبحانه و تعالی با ما و شما داده است ما قدرش نمیکنیم. الله سبحانه و تعالی فرمود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. الله اکبر. قرآن چه نعمت الله است. الله اکبر. کسانی که قرآن میفهمند میدونن قرآن چه کلام پاکی است. سبحان الله. یعنی همین کلام الله قرآن عظیم الشأن در ماه مبارک رمضان فرود و نازل شد. در حدیث است در سند امام احمد میاد حدیث که پیغمبر الله صلی الله علیه و فرمودند که صحف ابراهیم صحیفه‌ای که برای حضرت ابراهیم علیه نازل شده بود در همین ماه مبارک رمضان در اولین ماه یعنی شب ماه مبارک رمضان نازل شد برای ابراهیم علیه السلام در همین ماه رمضان. چه خیلی که در سوره مبارک اعلی در اخیرش قرائت میکنیم، یعنی صحیفه‌ای که نازل کردن به موسی و ابراهیم علیه السلام، یعنی که در همین ماه مبارک رمضان نازل شدن. همین خیلی تورات در ششم روز ماه مبارک رمضان برای حضرت موسی علیه السلام نازل شد، بازم در همین ماه مبارک رمضان. همین خیلی انجیل در 13 روز ماه مبارک رمضان برای حضرت عیسی السلام نازل شد. فرقان که کلام پاک الله قرآن ما و شما در همین آخر ماه مبارک رمضان نازل شد. و همین خیلی ماه مبارک رمضان در این روزش فرض شد که یکی از چهارمین سلبه ستومی دینی مبین اسلام است که واقعا یک تاریخ در یادم زد. باید همیشه ما و شما آماده باشیم، همیشه تیار باشیم، چون که مرگ غفلتگیر میکنه انسان، خبرش نمیتید. یکی میاد بغتتا، یکی میاد ناگهان میاد که وقتی انسان هم میگیره دیگه تمام هرگز دیگه بازش نمیکنه میبره دیگه. عمر بن دینار یکی کنیز داشت و همیشه کوشش میکرد که آماده مرگ باشد، زمانی که مرگ بیاد پشیمون نشود. اوه چیکار کردم من، یک حیات چیکار کردم، نتیجهش همین است، اعمال صالحانه. پشیمون نشم، وقتام ضایع نکنم، حیات ابدی پیش است. همیشه حرکت میکرد که آماده و تیار باشه. تیاریش ببینم. یک روز کنیز گفت که یا عمر من خوابی دیدم. گفت چی خوابی دیدی؟ گفت من خوابی دیدم که یک نفر یک نیدا دهنده نیدا سر میداد، گفت که سفر سفر، یعنی مردم صدا میزد. سفر کنایه از مرگ است، از آخرت. کنیز در ادامه گفت که نه که جای تعجب میاد که از آدمای بسیار فقط یک محمد بن واسع بود که لبیک گفت آماده مرگ بود. عمر بن دینار فهمید نه خوب چی معنی داره، یعنی فقط یگانه وقت انسان اون محمد بن واسع بود که تیار شه برای مرگ، ملاقات مرگ، آخرت تیار شه، که او خودش تیار نبود. چنان تاثیرش کرد که چنان گریز که به اثر گریستنش بیهوش شد.
یا که یک انسان از اهل سلف ما وقت میشنوید در مغرب باشه، اگر میشنوید که یک انسان در مغرب از الله، یعنی از اون در پیش الله نزدیکتر و با تقواتر است، اینها دیگر بسیار سنگین برای اینها میشید، یعنی سخت میگذشت برای اینها، نمیگذاشتن کس آنها چه کنن پیشی بگیرن. پس ما و شما این شانس هسته، این شانس بزرگ از دست ندیم. یکی از مهمترین پیام این ماه مبارک رمضان این است که باید ما و شما ایمان ما تجدید و قوی بکنیم، تقوا را بالا ببریم، به الله نزدیک شیم. که الله سبحانه و تعالی در سوره مبارکه بقره میفرماید که یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، ای کسانی که ایمان آورده، رمضان، روزه ماه رمضان برای شما فرض شدگیه. کما کتب علی الذین من قبلکم، همون خیلی که این ماه مبارک رمضان روزش فرض بود برای امتهای گذشته، برای شما هم فرض است. یعنی امتهای پیش از ما، امتهای پیغمبرانی که پیش از پیغمبری ما و شما اصلا گذشتن، زندگی کردن در این دنیا گذشتن، حوض نوبت ماست، یعنی و هم روزه میگرفتن در ماه مبارک رمضان، برای اون هم این ماه فرض بود که تا روزه را بگیرن. لعلکم تتقون، تا شما با تقوا برسید، تقوادار شید، متقی شید، ایمانات قوی شوند. با ارزشترین نعمت در روی دنیا که هیچ نعمت برابر این نعمت نمیشود، این نعمت ایمان است. این اکرمکم عند الله اتقاکم، میگه الله بهترین شما نزد الله سبحانه و تعالی متقی ترین شماست، خدا ترس ترین شماست. یگان قوم، یگان ملت، یگان فرزند، یگان شخص مشخص نیست، بلکه خدا ترس ترین انسان در روی زمین اون بهترین می شود. ولی هر کسی باشه، چه مرد چه زن چه فرزند، هر کسی که باشه. پس الله سبحانه و تعالی اینجا بیان میکنه صراحتاً که یعنی شما تو متقی شین. یعنی وقتی ما و شما نظر میکنیم در این ماه مبارک رمضان، الله سبحانه و تعالی ما و شما رو به میدان عمل میارد که در این ماه مبارک رمضان ما از نعمت هایی که حلالی که الله سبحانه و تعالی برای ما و شما حلال کرده است ما نگهداری میکنیم، از خوردن، از نوشیدن، از همسرمان، از دیگر کارو. یعنی که ما قدرت و توان بسیار داره، الله سبحانه و تعالی کمک میکنه. وقتی که چیز حلال، نعمت حلال ترک تونستیم کرده، چی برسد به حرام، نعوذ بالله، حرام میتونیم به آسانی ترک کنیم. پس این ماه مبارک رمضان شانس بسیار کلان است، بخصوص برای کسانی که معتاد شدگیان، یا سیگارت میکشن، بسیار وقت اهمیت نمیتن، نوس میکشن، قمار بازی میکنن، شراب، لا حول ولا قوة الا بالله. الخبائث، مادر گناهان است شراب، خمر، عرق. چقدر از ما مردا و چقدر زنها نعوذ بالله شراب میخورن، لا حول ولا قوة الا بالله. پناه به الله. پس زمانی که ما خودمون در میدان در رمضان میایم چیزای حلال ترک میکنیم، چیه نوس سیگاری تا که دیگرش. یکی از یعنی که هدفهای اصلی و مهم رمضان همین است که ما و شما با ترک گناه بکنیم و رو به حلال های الله سبحانه بیاریم، رو به عبادت الله بیاریم و متقی خدا ترس شیم. اون حدیث پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم میفرماند که چه بسا روزدار است که از روزش فقط یک گرسنگی و تشنگی میرسش تمام، یعنی که ثواب و ثمرش نمیرسه از روزش. یعنی اون کسی است که روزه میگیره فقط شکمش روزدار است، زبانش، چشمش، گوشش، دست پاش، اعضاش روزدار نیستن. یعنی که
از محرمات پرهیز نمیکند، در حالی که انسانی روزدار باید تمام اعضای بدنش روزدار باید باشه. بخصوص این زبان بسیار گنده است که بعضی از علما میفرمایند که این زبان انسان مثل شیر است. وقتی شیر اگر از هیچش باز کنی انسان میخوره، اگر این کنترل نکنی انسان هلاک میکنه. که پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم میفرماید مولترین و زیادترین اهل جهنم از دو اعضاش هستند. یکی اعضا گوشپاره‌ای که مابین دل لب و زبان، مول انسان در جهنم به سبب زبانش میغلطد، و اون دیگر اون گوشپاره‌ای که مابین پاهاست یعنی شرمگاه انسان. این دو اعضایی که تقریبا همه انسانایی که جهنم میرن به سبب همین چی است. اما ببین در رمضان باید زبان ما و شما روزدار باشه که از غیبت، بهتان، سخنچینی، دشنام، قبیح، زشت باید پرهیز باشه. اما چقدر از ما دروغ میگن، چقدر کلمات بد استفاده میکنن که این زبان باید روزدار باشد. رمضان یعنی یک کارخانه آدم درستکنی است که انسان درست میکنه. یعنی صحابه پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم، کسانی که در مکتب رسول الله صلی الله علیه و سلم تربیت یافتن و فارغ التحصیل شدن، رمضان یعنی که یک کارخانه میدونستند، یک شانس بسیار عظیم میدونستند که فقط ترک غذا یا که ترک نوشابه نبود یا که از همسر دوری، یعنی بلکه تمام معنویات رو در بر میگیره، تمام خوبی رو در بر میگیره. آیا مگر پیغمبر علیه السلام نگفت که زمانی که شما روزه هستید یگان کس اگر یگان جاهل، یگان ابله با شما درگیر شود، اگر بخواد جنگ بکند شما رو بگردونه بگو این صایمون من روزدار هستم، من بحث نمیکنم. یعنی ترک جدال، جنگ و سرگرم بیهوده شدن، این ترک کردن این روزه هست. یعنی فقط روزه اون ترک تمام غذا نشد، ترک چیزها و کارهای تا حتی بی‌معنی، این هم روزه هست. روزه یک فرهنگ، روزه تمدن، روزه ثواب، روزه خشنودی الله، روزه سبحان الله، همش برای ما و شما خیر است، خوبی است. پس اون چیزی که در رمضان یعنی که باید ما شما حرکت کنیم بالای، یعنی که عبادت ها مهنت زحمت بکشیم. پس وقت ما کسانی که اگر کسانی که در اینجا باشه حرکت کنن، نماز رو در جماعت بخونن، در مسجد بخونن، کسانی که در کارش در سر کارش نماز بخونن و حرکت کنن در این ماه مبارک رمضان بسیار مول قرآن تلاوت بکنن. این ماه قرآن است. وقتی نظر میکنید تمام ائمه اسلام و علمای اسلام و امامان و مشهور اسلام، همچنین امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام شافعی رحمت الله علیه، امام مالک رحمت الله علیه، امام احمد حنبل رحمت الله علیه، همه اینها در ماه مبارک رمضان فتوا را ترک میکنن، فقط قرآن میخونن، شب روز قرآن تلاوت میکنن. امام بخاری رحمت، تمام همه علمای اسلام در این ماه مبارک رمضان فقط چیکار میکنن؟ قرآن تلاوت میکنن. این ماه قرآن یعنی که قرآن تلاوت کنین. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خودش هر روز یک بار قرآن تلاوت میکرد، شب یک بار ختم قرآن میکردن. یعنی در طول ماه مبارک رمضان 60 بار ختم قرآن میکرد. 61 بار، یک باری که در نماز تراویح ختمش میکردن. یعنی که بسیار قرآن تلاوت میکردن. پس ما و شما باید بسیار قرآن تلاوت بکنیم و تفکر بکنیم، تدبر کنیم، بدیم در قرآن چی میگه. تا وقتی که انسان تدبر و تفکر میکنه به قرآن، هوشیار میشه، بیدار میشه و از خواب غفلت بیدار میشه. یعنی ما بسیار تدبر تفکر کنیم و تهجد حرکت کنیم، تهجد را از دست ندیم. شب زنده‌داری
تراویح ها در شرکت کنیم. پیغمبر الله صلی الله علیه و آله میفرماید هر کس اگر از خفای امام در تراویح ها شرکت نماز تراویح بخواند، الله سبحانه و تعالی تمام گناهان این انسان را میبخشد. در حالی کدام یک ما و شما کمبودی نداریم، کدام یک ما و شما گناه نداریم. همه ما و شما نیاز به یعنی که توبه و یعنی عفو خداوند تبارک داریم. پس دعا و درود، دعا یک بهترین شانس برای قبولیت دعا این ماه مبارک رمضان. بعد از نماز فرض ها دعا کنیم، تهجد دعا کنیم، در سجده دعا کنیم. بهترین وقت و نزدیکترین بنده به الله سبحانه و تعالی در سجده است، مخصوص در ماه مبارک رمضان در تهجد. سبحان الله. دعا را استکثار مول بکنیم. و اون چیز دیگر مهمش صدقه است که زکات در این ماه مبارک رمضان چندین برابر میشه ثواب. خود یک اعمال نافله به اندازه 70 فرض ثواب میگیره. فرضش الله سبحانه و خودش میدونه. ثواب رمضان الله خودش میدونه که خداوند تبارک و تعالی در حدیث قدسی میگه که پیامبر الله صلی الله علیه و آله قال الله سبحانه و تعالی کل عمل ابن آدم له الا الصيام. تمام اعمال فرزند آدم برای اون هست مگر صیام، مگر روزه. فانه لی و انا اجزی به. این روزه برای من است و من پاداش میدم. چقدر الله خودش میدونه. نزد الله معلومه. اگر مقایسه بکنیم خدا خودش میگه یک وقتی که یک رکعت سنت نماز بامداد از این دنیا و تمام بایگراش قیمت شد، این روزه را خدا خودش میدونه. چی چندین برابر خدا خودش میدونه. پس در این ماه مبارک رمضان پیغمبر الله صلی الله علیه و در تمام ماها بسیار سخی بودند، دلکشا بودند، اما بخصوص در ماه مبارک رمضان دیگر در این ماه مبارک رمضان چنان صدقه میکردند که از حرکت شمال تند تیز از اون حرکت‌تر و سریعتر بودند در این رمضان. وقت تمام شد انشاءالله. پس خیلی در اون بالا گفتیم که شاید این آخرین رمضان باشه که ما و شما ملاقات میکنیم. پس این رمضان رو از دست همین الکی نتیم، مهنت زحمت بکشیم انشاءالله. هر کس اگر تنبلی نکنه، سستی نکنه، خشو به حالش سبحان خودش نتیجهش میگیره. هر کس اگر که تنبلی کنه پناه به الله ضرر خودش میکنه. چی بسا زحمت ها مهنت های در عبادت، انسان عبادت کشید، مهنت کشید، زحمتش خستگیش کوفتگیش رفت اما ثواب ثمره ماند. خشو به حالش. اما چقدر وقتایی که به هدر میدادن، بازی میکردن، کوچه گردی، اینترنت بی معنی گردی بود یا که نعوذ بالله لذت های از گناه بود، این همه لذت ها گذشتن اما گناه ها ماندن. پناه به الله. پس بیا ما و شما قدر قیمت این وقت ها را، قدر قیمت رمضان را بدونیم و حد اکثر استفاده کنیم. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.